چند وقت پیش یکی از من پرسید تا کجا باید تو رابطه فداکاری کنیم و از خودمون بگذریم. ببینید این از اون سوالا نیست که بهش جواب کلی داد. یعنی هر کسی باید با توجه به موقعیت و شرایط کلی رابطه به این سوال جواب بده. ولی یه نکته‌ای که میتونه کمک کنه برای اینکه راحت‌تر حد و مرز این از خودگذشتگی رو پیدا کنیم اینه که هر موقع تو رابطه میخوایم یه کاری برای طرف مقابل انجام بدیم و شک داریم از خودمون بپرسیم که آیا من این کار دارم با عشق و علاقه انجام میدم؟ اصلاً توان و زمان انجام دادن این کار رو دارم؟ یا برعکس دارم به خودم فشار میارم، خودم رو نادیده میگیرم و عذاب میکشم و این کار رو انجام میدم؟ چون اگه دارم عذاب میکشم و زجر میکشم و اون کار رو انجام میدم، با این کار نه تنها هیچ کمکی به رابطه نمیکنم که دارم تیشه به ریشه رابطه میزنم و به مرور خودم رو از اون آدم متنفر میکنم. چون وقتی من با عشق و علاقه یک کاری رو انجام میدم بعدش یه حس خوب دارم و این کمک میکنه رابطه عمیق‌تر و صمیمی‌تر بشه. ولی اگه حس کنم داره بهم فشار میاد و مجبورم که اون کار رو انجام بدم، اون موقع خشمه که ذره ذره تو وجود من جمع میشه از این که چرا من باید کارها و مسئولیت‌های یه آدم دیگر رو انجام بدم؟ چرا من باید اشتباهات و کمکاری‌های یکی دیگر رو جبران کنم؟ و اگه قرار باشه حسامو بذارم تو کفه ترازو، اون وقت کفه خشم و نفرت نسبت به عشق و محبت به مرور زمان سنگین و سنگین و سنگین تر میشه و میرسه به یه جایی که من از اون آدم متنفر میشم و رابطه برام تموم میشه. پس بیاین برای اینکه به خودمون و به رابطه آسیب نزنیم روی عذاب کشیدن و زجر کشیدن اسمای خوب نذاریم. اسم فداکاری و از خودگذشتگی و صبوری کردن نذاریم.